شدیده، وضعیتش خیلی خیلی شدیده. سلام دوستان، یکم اردیبهشت ماه هست. این بچه رو ما داریم امدادش میکنیم. یک درمان پرهزینه و طولانی منتظر ما خواهد شد. امیدوارم که حتما هم به درمان جواب میده. شدید، یعنی وضعیتش خیلی شدیده. کنار جاده بود که توی این وضعیت. امیدوارم که شما عزیزان ما رو یاری کنید تا خوبش کنیم، مثل بچه های دیگر خوشبختش کنیم. که اردیبهشت ماه تاریخ امداد ما میشه برای این بچه. آره وضعیتش دوم. احتمالاً دیدن مریض شده و رهاش کردن اینجوری، ولی مطمئن شدیم که نژادش سگ عراقی هست، چون از پنجه‌هاش هم مشخصه. الان ازش آزمایش هم گرفته میشه. این آخرین گریه های تو خواهد شد. ولی خب آخرین گریه خواهد شد. مامات
تموم شد. این آخرین بار. الان میام به شما غذا میدم ها. ببین تو رو خودمونو خوش باشی. آبایی خوش باشی. تمام میارم باشه. ماه هست. باز اومد برای بیرون غذا بودیم که بخبر خوش باشه. احساس میکنم اوضاعش نمیدونه چون احساس میکنم اینجا هم در آورده. من نمیدونم به نظر شخصی خودم که اینجوریه. اردیبهشت ماه هست. دستش رو خودت تحقیق کنیم از شستشو الان شد ولی موهاش داره در میاد. اینا نبود کنیم فقط این قسمت رو داشت. صورتت هم داره مومو در میاره ها. خود من به خاطر هاپوله هم نمیتونم تو رو بیبوس کنم. 10 اردیبهشت ماه الان به شما میدم. ببین ظرفتون رو گذاشتیم اونجا که بیام الان خورد کنم ظرفتون. کی هستی؟ تو که قهرمانی. آره ببین موهاشم در میاد کلا. چقدر که ما خوشحالیم. آره چقدر که ما خوشحالیم.
گل 5 خرداد ماه. بازم تاریک رو اشتباه نگم، ماه رو اشتباه نگم. خدایا چقدر خوشحالیم برای تو که تو این همه زود به درمان جواب میدی. خوشحالی؟ هیرو غذای رویا ریختم برات. خوشو بخور که زود خوب بشه. الان کمی خسته شده. اینم پیروخانه حالش خیلی خوبه و همه موهاش داره در هیرو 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 آفرین سنه هیرو، آفرین سنه هیرو. خوشحال شده اومده بیرون. آفرین سنه هیرو. ششم خرداد ماه اینم آقا هیرو. هیرو سلام کن به همه، سلام به همه. هیرو چطور مطوری؟ خوبی؟ سلام چطوری؟ خوبی؟ خیلی خوبی؟ خیلی خوبی؟ چاق شدی؟ آقا شدی؟ چطوری؟ چطوری؟ ببین تو رو خدا، ببین جانم، خدایا جان خوشحاله. چه خبرها؟ خوبی؟ خب من به هیرو گل داده بودم که دیگه اون آخرین گریه هاش هست و الان داره میخنده و خوشحاله. هیرو الان خیلی خوشحاله. هیرو جان هیرو. آخ نینه آفرین. خوش باشه.